با خسته ترین انسان جهان آشنا بشین. این شخصی که مشاهده میکنید مرزهای تنبلی رو جابجا کرده. طبق گفته خودش از اینکه بخواد کوچکترین فعالیتی بکنه متنفره و از بچگی هم دوست داشته همه کاراشو توی تختش انجام بده و به همین خاطر یه تخت متحرک درست میکنه. اولش میگه خجالت میکشیدم باهاش توی خیابون برم چون مردم مسخرم میکردن، ولی الان به قدری واسم عادی شده که با تختم میرم توی بازار و خرید میکنم. جالب اینجاست که تنها طی 3 سال تختش رو از 4 چرخ به این خودروی آفرود با سیستم تعلیق خفن تبدیل کرده و باهاش از سرسخت‌ترین مسیرها عبور میکنه. انصافاً پیشرفتی که این مرد خسته توی 3 سال داشته ایران خودرو و سایپا توی 45 سال نداشتن. حالا شما بگید آیا دوست داشتید به جای پراید یه دونه از اینا داشتید؟ اگر به این سبک از موضوعات علاقه‌مندید با فکت فارسی وان همراه شوید.